به مردم دنیا چیه؟ مردم دنیا اینه که رسانه هایی که ترامپو دارن خوب نشون میدن و گولشون رو نخورید. ترامپ یه آدم دیوونه است، واقعا نمیدونه داره چی کار میکنه، بهتون ضرر میزنه، به مردم خودش داره ضرر میزنه و فکر کنم تنها کسی که جرأتشو داره روبروش وایسه ایرانه. ایران از اول ایران بوده، ایران خواهد موند، اجازه نمیدیم حتی ذره از این خاکو تجزیه کنه. خوابشو ببین. ایرانی بودن، خصوصی زن ایرانی بودن، زن ایرانی بودن که خیلی افتخاره. زن ایرانی بودن خیلی افتخاره برای من که خیلی به شدت. و این ترامپی که میخواست ما رو نجات بده، زنای ایرانو که میگفت نجات بده، من طرز رفتارش با زنی که تو کشور خودش اعتراض داشت و بچه‌شو نمیخواست بفرسته به جنگ دیدم و اینجایی که اسمش دموکراسی، آزادی بیان، اون طرز رفتار تو با زنا نمیخواد ما رو نجات بده. ما خودمون اینجا خیلی خوب داریم زندگی میکنیم، همه مسائلمون رو با هم دیگه حل میکنیم و بعد از جنگ ما یه ابرقدرت خواهیم بود. اگر بودیم که میبینیم، اگر نبودیم شما ببینین، من راضیم. حلالتون باشه.